الله والصلاة والسلام على رسول الله. اما بعد، درس امروزی ما و شما هم حل تمارین است. تمرین سوم را حل میکنیم به توفیق الله رب العالمین. انث الفاعل في كل من الجمل الآتیه. فاعل را مؤنث بساز. میگه مؤنث جور کو در هر جمله که در پیش میاد. مثال ببینید: خرج محمد من البيت. خارج محمد از خانه. خرجت آمنة من البيت. در اینجا ببینید مؤنث جور کرد. وقتی مؤنث جور کرد تبدیلی میآید. خرجت آمنة من البيت. ذهب المدرس إلى الفصل. ذهبت المدرسة إلى الفصل. ذهب أبي إلى المستشفى. ذهبت أمي إلى المستشفى. جلس الطالب في الفصل. جلست الطالبة في الفصل. خرج أخي من البيت. خرجت أختي من البيت. تمام. بعدين تأمل ما يلي. جلست الطالبة. جلست الطالبة. در اینجا در اول ببینید سکون است و در دوم کسره زیر تا است. از این خاطر که جلست طالبة در اول میخوانیم و در دوم جلست الطالبة میخوانیم. چرا که وقتی که اگر ما شما در زیر تا ساکن نمیدادیم، کسره نمیدادیم، چون دو ساکن یک جا میشد، التقای ساکنین میشد. از این خاطر ما تا را کسره دادیم، زیر دادیم تا که در مابین دو ساکن جمع نشود، التقای ساکنین نشود. از این خاطر ما تا دادیم. جلست الطالبة. جلست الطالبة. تمرین پنجم را ببینید. اقرأ الجمل الآتیه. بخوان جمله‌ای که در پیش میاد. من الفتى الذي خرج من بيت جاي الان. میگه او نوجوان. او جوان کیست؟ میگه همین حال بیرون شد از خانه تو. هو ابن عمي. و بچه کاکای ما است. من الفتاة التي خرجت من بيتك الان يا محمد. ای محمد، او جوان کیست؟ او دختر کیست همین حال که از خانه تو بیرون شد؟ هي بنت خالتي. دختر خاله من است. لمن المفتاح الذي على المكتب. هي کلید از کی است بالای میز؟ هو المدرس. هو از استاد است. لمن الساعة التي على السرير. ای ساعت از کی است بالای چپرکت است؟ هي لزوج اختي. ای از شوهر خواهرم است. تمرین ششم را ببینید. اکمل الجمل الآتیه بوضع اسم موصول مناسب التي في الفراغ. میگه مکمل که جمله در پیش میگه با اسم موصول. اسم موصول بزنید در اونجا. اسم موصول بانین در اونجا، در اون جمله. التي في الفراغ در جایی که خالی است. الكتاب الذي على المكتب للمدرس. الكتاب الذي على المكتب للمدرس. اسم موصول الذي آوردیم. صفحه بعدی را ببینید. القلم الذي في حقيبتي مكسور. السيارة التي خرجت من المستشفى الآن للطبيب الجديد. میگه السيارة موتر همین حال بیرون شد. میگه از مستشفى، از شفاخانه و از دکتری نو است. الكلب الذي في الحديقة مريض. الكلب آن سگی که در باغ است و مریض است. الفتى الذي خرج من المسجد الآن ابن المؤذن. در اینجا اسم موصول در جای خالی میبینیم. قسمی در بالا در تشریح گفتم. تلك البطة التي تحت الشجرة لبنت الفلاح. میگه این بطخی که میبینی در زیر درخت است، از دختری دهقان است. البيت الجديد الذي في ذلك الشارع للوزير. البيت الجديد التي في ذلك الشارع للوزير. الدرس الذي بعد هذا الدرس سهل جدا. من الفتاة التي جلست أمام المدرسة؟ هي طالبة من ماليزيا. بعضی مشکلاتش را ترجمه میکنیم انشالله، مشکل نداره. کیست میگه؟ ای دختر میگه جلست امام المدرسة.
که در عقب استاد نشسته است. میگه هی طالبة من مالزیا، این طالب است، این شاگرده است از مالزیا. اتلك الحقيبة التي تحت المكتب لك يا خالد، لا هي لصديقي محمد. الكلمات الجديدة، بعض جمله ها را ترجمه نکنیم به خاطر قلت وقت. العم کاکا، اخو الاب برادر پدر. العمة اخت الاب خواهر پدر. الخال اخو الام برادر مادر ماما. الخالة خاله اخت الام خواهر مادر. الفلاح و دهقان مستشفى الولاده شفاخانه زایگان. و بالله توفیق. السلام علیکم و رحمت الله.